جلال شهابی. سلام. خیلی خوش اومدید جلال. قربونت و ممنونم از دعوتت. الان نماینده چند نسلیه که یک جریان فرهنگی آموزشی رو توی هنر ایران زنده نگه داشتن. اول از همه که دیتایی از من وجود نداره، برای اینکه همیشه سعی کردیم برای کارگاه هنر فعالیت. خیلی اینا کتابای منه ها. پاره میشد، میریختن تو باسکور و کیلویی 5000 میفروختن. اینا هم بود موسیقی صنعت. آقای شجریان درس میداد، آقای مشکاتیان درس میداد، استاد کابلی خوشنویسی درس میداد، آقای موسوی چاپ درس میداد. ماجرای جابجایی کارگاه با یه اتفاقی همراه بود که خیلی سر و صدا کرد. شروع کار کارگاه فوکوسش رو تجسمی نبود. الان ارتباطتون با اون نسل زدیه چجوریه؟ برای نسل زدی کار رو شروع کردیم.